guys, hope you're doing well. It's Miss Anne. I'm back again with the fourth lesson of 20 important collocations for IELTS and TOEFL. In this lesson, I'll be teaching you some new collocations, phrases, and sentences that you might want to utilize to master your writing or speaking skills. So go ahead and grab your pen, grab your notebook, and let's get started. سلام بچه‌ها، من میسا هستم و خوش اومدیم به درس چهارم 20 تا از مهمترین کالوکیشن هایی که میتونین برای آیلتس و تافلتون استفاده بکنین یا هر آزمون دیگه که میدین. این کالوکیشن ها رو، این 20 تا رو من تقسیم کرده بودم که توی 4-5 تا درس بهتون درس بدم و این درس چهارم هستش که طبق حالا روال عادیمون 4 تا کالوکیشن جدید دیگر رو با هم توی مثال بررسی میکنیم و همچنین بهتون یاد میدم که چجوری میتونید از وبسایت های مختلف استفاده بکنید که این کالوکیشن ها رو پیدا بکنید و توی مثال های دیگه، مثلا توی اخبار، توی مقالات ببینینشون. اما قبل از اینکه درس شروع بکنیم، اگر که دکمه قرمز سابسکرایب روش کلیک بکنید، زنگوله بغلش رو هم بزنید، شما همیشه اول نفر خواهید بود که ویدیوهای ما رو میبینید، لذت می‌برید و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرید. در ضمن بقیه راه‌های ارتباطیمون هم این گوشه تصویر دارید میبینید، داخل تلگرام عکس تخته، فایل صوتی یا هر چیزی که مربوط به درس هستش رو میتونید بردارید و داخل اینستاگرام هم که میتونید از اخبار صد بندی شده انگلیسی در 1 دقیقه و همچنین استوری‌هایی که گاهی اوقات آخر هفته براتون می‌ذارم، مثل question box ها، مثل حالا مثلا بازی هایی که با هم دیگه میکنیم استفاده بکنیم. بریم سراغ کالوکیشن شماره 13. To launch a full-scale investigation into something. To launch a full-scale investigation into something. Investigation. بهتون گفتم اگر که کلماتی که به TION یا مثلا CION، SION، این کلمات رو دیدین که خط به این 4 تا حرف ختم می‌شدن، استرس اون کلمه میفته یک سیلاب قبل از اون. ناکنین investigation، این سیلاب یکی مونده به آخر، استرس میفته روش. حالا full نمیگم فول، اوکی؟ full scale یه چیزی که در مقیاس بزرگه. و همچنین بچه ها این لغت launch صدای آی که میشنوین نسبت به لغت launch به معنی نهار، این انگار صدای آی که میشنویم بلندتره. من میگم launch. پس برای اینکه فقط بدونین، برای اطلاعات اضافه، این صدایی که اینجا میشنویم این صدا هستش launch، ولی این صدای بلندتری هستش. To launch a full-scale investigation into something. For example, police said that they had launched an investigation regarding a number of allegations of corruption concerning a public limited company. Quote, police said that they had launched an investigation regarding a number of allegations of corruption concerning a public limited company. Quote, to launch a full-scale investigation into something یعنی راجع به یه چیزی یک تحقیقاتی رو اقدام بکنی و شروع بکنی، تحقیق و بازرسی و جستجو رو راجع به یک موضوعی شروع بکنی. حالا full-scale اینجا یک adjective محسوب میشه برای investigation که نونمون هستش. full-scale یعنی در ابعاد بزرگتر، در مقیاس بزرگ، که میتونین به عنوان یه adjective بیارینش یا نیارینش. اما اگه نیارین دقت کنین، دیگه نمیگم to launch a investigation، اون موقع میشه to launch an investigation. اوکی؟ حالا تو مثال اول میگه پلیس گفته که that they had launched an investigation، که یک تحقیق و بازرسی و مثلا جستجوی رو شروع کردن، اقدام کردن، regarding در مورد a number of allegations of corruption، یک سری از اتهامات فساد، allegations of corruption، اتهامات فساد، concerning a public limited company، درباره یک چی؟ درباره یک شرکت سهامی عام. بچه دقت کنیم، public limited company شرکت سهامی عام معنی میده. اوکی؟
پس پلیس گفته که اونها شروع کرده بودن یک سری شروع کردن اقدام کردن به یک تحقیق و بازرسی و جستجو درباره در ارتباط با یک سری از اتهامات فساد در مورد یک شرکت سهامی عام. Number two, they have now launched a full-scale investigation into the ticket sales industry to ensure consumers are protected. اونها الان چیکار کردن؟ یک بازرسی در مقیاس بزرگی رو شروع کردن. در رابطه با چی؟ در رابطه با ticket sales industry، صنعت فروش بلیط، to ensure که مطمئن بشن consumers are protected، مصرف کنندگان یا مشتریان یا هر کسی که از اون صنعت داره استفاده میکنه محافظت شده، ازش محافظت میشه. Okay, so to launch a full scale investigation into something. Number 14, to meet the needs, demands, requirements, conditions and standards to meet the needs, demands, requirements, conditions and standards. خب وقتی که نیازها، تقاضاها، شرایطها یا استانداردهای چیز رو میت میکنی، یعنی یه جورایی انگار برآورده کردن. حالا بیایم تو مثال ببینیم. مثلا the company says it's unable to meet the workers' demands for higher wages. The company says it's unable to meet the workers' demands for higher wages. کمپانی میگه که it's برمیگرده به کمپانیه. It یعنی it برمیگرده به کمپانیه. کمپانی میگه که اون شرکت میگه که قادر نیستش که it's unable قادر نیستش که چیکار بکنه که تقاضاهای کارکنانش رو برای حقوق بیشتر برآورده بکنه. انگار که بگیم to satisfy the demands or the needs. Okay, so the company says اون شرکت میگه که قادر نیستش، توانایی اینو نداره که درخواست یا تقاضاهای کارمندانش رو برای حقوق بیشتر چیکار بکنه؟ میت بکنه، برآورده بکنه، satisfy بکنه. Unfortunately, I didn't meet the requirements of that college and my application got rejected. این خیلی meet the requirements خیلی پرکاربرده. میگه unfortunately متاسفانه I didn't meet the requirements of that college. من شرایط اون کالج رو، اون دانشکده رو meet نکردم. یعنی چی؟ یعنی برآورده نکردم، اون شرایط رو نداشتم، فاقد اون شرایط بودم. And my application got rejected. و اپلیکیشنم، پروندم reject شد. The project failed to meet the conditions necessary to obtain permanent financing. The project failed to meet the conditions necessary to obtain permanent financing. میگه اون پروژه در داشتن شرایط لازم برای گرفتن تأمین مالی دائمی رد شد. یعنی چی؟ شرایط لازم برای اینکه از یه شرکتی بره درخواست بکنه تأمین مالیش بکنه رو نداشت. Okay, so the project failed to meet the conditions. You don't meet the conditions to obtain permanent financing. So sorry about that. شما شرایط یا شرایط لازم برای گرفتن تأمین مالی رو ندارین. یا مثلا میره اونجا رئیس دانشگاه میگه unfortunately you don't meet the requirements of our college. شما شرایط لازم برای کالج ما رو نداری، meet نمی کنی. وقتی شرایط رو ملاقات میکنی یعنی شرایط رو داری، اون شرایط رو رد میکنی، شرایط رو داری. خب این از این. So to meet the needs, demands, requirements, conditions or standards. مثلا all of the hotels in this neighborhood meet the standards of modern architecture. مثلا all of the hotels in this neighborhood meet the standards of modern architecture. All of the hotels in this neighborhood meet the standards of modern architecture. تمامی هتل ها توی این منطقه استانداردهای
معماری مدرن رو دارن، میت میکنن. All these hotels have these standards, meet these standards. Okay? Number 15. To satisfy someone's needs, demands, desires, or requirements. حالا نیازها، شرایط، آرزوها، رویاها یا هر چیز، تقاضاهای کسی رو ساتیسفای کردن، برآورده کردن. خب حالا این تقریبا ما مثال اولی که اینجا زدیم برای میت، خب یکیه، انگار تقریبا تو یه معنی استفاده شدن. مثلا ببینین، This program has been designed to satisfy the needs of adult learners. This program has been designed to satisfy the needs of adult learners. این برنامه، این پروگرام طراحی شده که چیکار بکنه؟ نیازهای دانشجوهای بزرگسال رو برآورده بکنه. This program has been designed to meet the needs of adult learners. این برنامه طراحی شده برای اینکه نیازهای دانشجوان بزرگسال رو برطرف بکنه. Satisfy or meet. اینجا جفتشون میتونن به کار ببرن. Churches that satisfy these five requirements are automatically exempt from federal income taxes. Churches that satisfy these five requirements are automatically exempt from federal income taxes. کلیساهایی که این پنج شرایط رو satisfy میکنن، برآورده میکنن یا meet میکنن، are automatically به صورت اتومات، به صورت خودکار are exempt from federal income taxes. به صورت خودکار چی میشن؟ معاف میشن از مالیات بر درآمد فدرال. پس اگر این پنج شرایط رو داشته باشن، به صورت خودکار معاف میشن از مالیات بر درآمد فدرال. Churches that meet these five requirements. حالا meet و satisfy، بچه‌ها میتونیم یه جورایی انگار بگیم که وقتی که satisfy میگی، یعنی نه تنها داری بلکه میتونی برآورده بکنی، توانایی برآورده کردن اون requirement ها و اون مثلا چیزها رو هم دارید. مثلا یکی someone meets the requirements of I don't know a college، یکی requirement های یک کالج رو داره اما حوصله درس خوندن دیگه نداره، پس نمیتونه requirement ها رو satisfy بکنه. اینو گفتم که یه ذره تفاوتش رو بفهمین، اوکی؟ ولی به صورت generally speaking there's not much of a difference. اوکی؟ And number 16, to gain knowledge, understanding about something. To gain knowledge or understanding about something. Or to obtain knowledge or understanding about something. Gain or obtain. It's an opportunity to gain or obtain knowledge and skills in more specialist areas of management. It's an opportunity to gain knowledge and skills in more specialist areas of management. این یک موقعیت هستش که بتونی دانش و مهارت‌های بیشتری رو راجع به مفاهیم مثلا پیشرفته‌تر مدیریت gain بکنی or obtain بکنی، به دست بیاری. So چه بگم gain چه بگم obtain، both are absolutely correct. خب so to launch a full scale investigation into something to meet the needs, demands, requirements or conditions or standards to satisfy someone's needs, demands, desires and requirements to gain or obtain knowledge or understanding about something. خب بچه اینم از درس امروز، امیدوارم که لذت برده باشین. درسای قبلی همونطور که بهتون گفتم لینکش این پایین براتون گذاشته شده، اگر خواستین اونا رو ببینین حتما ازشون استفاده کنین، توش خیلی نکته گفتم. یه بار دیگه برای کسایی که بار اولشون در این ویدیو رو میبینن راجع به گوگل نیوز بگم. بچه گوگل نیوز که الان رو صفحه براتون میاد، هم میتونین اپلیکیشنش رو روی گوشی، تبلتتون یا هر چیز دیگه دانلود بکنین، یا از خودش بزنین برین تو گوگل، وارد گوگل بشین بزنین گوگل نیوز، خب و بعدش این کالوکیشن ها رو سرچ بکنین. تو درس قبلی خیلی بیشتر راجبش توضیح داده بودم، اگر ببینین مثلا من میخوام بزنم meet the requirements، خب میبینین اخبار رو برام میاره. حالا این meet the requirements ممکنه یا تو متن توی تایتل عنوان خبر باشه یا نه
بازش بکنم خبر رو داخل متن خبر ببینم. خب پس حتما چیز بکنیم، اگه پیدا نکردیم بریم داخل متن خبر یه جاش پیدا میکنیم 100%. مثلا Flair says it is working to meet Canadian ownership requirements. Canadian ownership requirements. To meet Canadian ownership requirements. یا مثلا California is trying to make cash assistance more flexible for low income families. خب California is trying to make cash assistance more flexible for low income families. خب این الان توی تایتلش تو عنوانش نداره، ولی بیایم پایین حتما یه جای متن این کالکیشن رو میتونه داشته باشه. مثلا بیایم اینجا من بگردم پیداش بکنم اینو براتون. آها ببین اینجا رو ببین، میگه که she continued taking jobs off and on that would have met the program's requirements but they didn't help her get ahead. میبینین that would have met the program's requirements but they didn't help her get ahead. اوکی پس یا تو تایتل عنوانشه یا تو متنه. خب این میگم راجع به گوگل نیوز بیشتر تو درس قبلی توضیح دادم، از این بیشتر نمیخوام وقتتون رو بگم، حتما درس 1-2-3 رو ببینین. و از همه مهمتر بعد از اینکه این واژه ها رو توی دیکشنری اگر خواستین برای اطلاعات بیشتر رفتین گشتین پیدا کردین، مهمترین بخشش زدن مثال های خودتونه. حتما مثال بسازین، یه جا بنویسین و از همه مهمتر توی قسمت کامنت ها با هم به اشتراک بذارین، چون دوستاتون و حتی من از مثال هاتون کلی استفاده میکنیم. و همچنین ادمین های چنلمون اگر که اشتباهی تو مثالتون باشه یا ایرادی داشته باشین براتون تصحیح میکنه که جمله درستش رو هم یاد بگیرید. بسیار خوشحال میشم که اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایکش بکنین، به دوستان خودتون معرفی کنین و مرسی از اینکه فقط از یوتیوب چنل خودمون یعنی فرازمان برای دیدن ویدیوها استفاده میکنین. مرسی از حمایتتون، این حمایت شما باعث میشه که ویدیوها به تعداد بیشتری از دوستانتون تو سراسر دنیا برسه و هر کسی که زبان مادری منو میفهمه بتونه از این ویدیوها استفاده بکنه و زبان انگلیسیشو تقویت بکنه. Till another lesson, love you guys so much. Take care. See you soon. Bye bye.